به نام نامی یزدان. به نام نامی یزدان. فقط خدا کنه این دختره لیاقت مهران رو داشته باشه. مهران خیلی دوستش داره. ان شاءالله خوشبخت شه. میان این همه خوبان. برای زیستن با تو. برای زیستن با تو. میان این همه گواهان. میان این همه گواهان. بر لب آرم این سخن با تو. داداش ما رو ببین تو رو خدا. این همه انتخاب داشت، ببین کیو گرفته. بابا چشه مگه دختره بیچاره کج و بلند؟ نمیدونم چشه، ولی من اصلا از اون روز اول هیچ حس خوبی به این دختره نداشتم. خب بهنوش جو نده الکی دیگه. واسهشون آرزوی خوشبختی کن. وفادار تو خواهم ماند. داداش بهنوشم خیلی بدبینه. پذیرا میشوی آیا؟ پذیرا میشوی آیا؟ بی زحمت اون میکروفون رو چند لحظه به من میدی؟ خیلی خیلی خوش اومدید به مراسم ما. مزین فرمودید. یه مسئله هستش که میخواستم اینجا با شما هم در میون بذارم. بی زحمت این یه هدیه ناقابلیه که میخواستم تقدیم همسرم کنم. نمیخوای بازش کنی؟ هر چی که از سمت تو باشه برای من با ارزشه. این سند ویلای دوپلکس کردانه. قابل طور نداره. یافش به خدا این دختره داداش نازنین منو جن و جادو کرده. واو از چیزی شدی؟ عصبانی شدی؟ جانم آبجی. میشه دقیقاً به من بگی چی کار داری میکنی؟ چی کار میکنم؟ سند 20 میلیاردی باغ کردان رو زدی به نام این دختره؟ این دختره کیه؟ این دختره دیگه عروس خانواده است. عروس خانواده کدوم عروس؟ مهران چند وقته میشناسیش؟ کلاً 1 سال نمیشه. به 1 سال نیست، به عمق رابطه است. عمق رابطه؟ مواظب باش این موقع تو عمق رابطتون غرق نشی. هر باغچه‌ای رو بیل بزنی امکان نداره از توش کم در نیاد. گذشته هر کس هم به خودش ربط داره. همینطور که گذشته من به اون ربطی نداره. آره راست میگی. ولی گذشته داریم تا گذشته. منظورت چیه؟